پایگاه دیسرنت که ضد تقلبکاری و پلاگیات مطلب نشر میکند، دولتشاه گل احمدزاده رئیس ولایت ختلان را به اثردوزی متهم کرد. گل احمدزاده که از سال 2013 رئیس ولایت ختلان است، سال 2009 در موضوع اداره ریاست زمینداری در منطقه دارای ذخیره فوق‌العاده کاری رساله نامزدی حمایت کرد. نامزدی علم‌های اقتصادی است. پایگاه اینترنتی دیسرنت با مقایسه پاره‌ها از نوشته کار علمی دولتشاه گل احمدزاده و 5 عالم تاجیک و روس گفت کار علمی بر پایه دزدی و روبردارکنی نوشته شده است. همچنین محققان نوشتند که رئیس ولایت ختلان در کار علمی خود فراوان از رئیس جمهور تاجیکستان توصیف کرده است. یاوری رئیس ولایت ختلان روز 3 اپریل در صحبت تلفنی با رادیو آزادی گفت فعلا رئیس با کار بند است و این دروغ و بهتان است. قبلا پایگاه دیسرنت 5 عالم تاجیک را که از سال 2010 تا 2017 در رشته‌های گوناگون رساله علمی نوشته از وکی روسیه عنوان علمی دریافت کردند به اثردزدی عیبدار کرده بود. از این گروه رساله 2 عالم تاجیک ظفر تایفروف نامزد علم‌های حقوق شناسی و نظرالله امیرов دکتر علم‌های اقتصادی و نماینده مردمی در پارلمان شهر دوشنبه بر پایه شکایت این جمعیت دوباره مورد محاکمه قرار گرفت. دانشمندان تاجیک از شمار آنهایی که در کشورهای خارجی از جمله غربی رساله علمی را دفاع کردند میگویند فناوری‌های نو اثردزدی را زود آشکار میکنند و عالمان تاجیک باید در این رابطه خیلی هوشیار باشند.